درود بر شما. میخواییم دوتا از مفاهیم خیلی مهم رو بررسی کنیم. یکی آمپر، یکی آمپر ساعت. این دوتا به ظاهر شبیه هن، ولی تفاوتهای خیلی مهمی دارن. چرا ما باید این رو بدونیم؟ چون کمک میکنه که باتری مناسب یا شارژر مناسب و یا هر وسیله برقی مناسبی رو انتخاب کنیم. حالا آمپر چیه؟ آمپر رو میتونیم به جریان آب توی لوله تشبیه کنیم. به چه حالت؟ فرض کنید یه لوله آب. هرچه قطر این لوله بیشتر باشه، این بخش آب با سرعت و حجم بیشتری ازش عبور میکنه. آمپر هم همینه. آمپر واحد اندازه‌گیری شدت جریان الکتریکی، یعنی نشون میده که تو هر ثانیه چه تعداد الکترون از یک نقطه مشخصی عبور میکنه. یه مثالی میزنم. همین لوله آب رو در نظر بگیرید. فرض کنید یک شیرم در اینجا داریم. این شیر به این لوله وصله. اگر من این شیر آب رو کامل باز کنم، آب با فشار و حجم بیشتری از این شیلنگ رد میشه و از اون خارج میشه. این یعنی شدت جریان آب زیاده. تو مدارم همینطوریه. هرچی آمپر بیشتر باشه، جریان برق قوی تری به دستگاه‌هایی میرسه که به اون متصلن. مثلا اگه یک موتور باشه، با سرعت بیشتری کار میکنه. ما میدونیم آمپر رو با حرف A نشون میدیم. حرف آی هم نمادمونه. حالا آمپر ساعت چی؟ آمپر ساعت رو بیشتر میشه به یه حجم آب که تو یک مخزنه تشبیه کرد. به چه حالت؟ این مخزن آب. هر چقدر ظرفیت مخزن بیشتر باشه، آب بیشتری رو تو خودش نگه میداره و میتونه مدت زمان بیشتری آب دهی کنه. آمپر ساعت هم دقیقا همینطوریه. آمپر ساعت واحد اندازه‌گیری ظرفیت باتری یا هر منبع انرژیه که قابل شارژ باشه. پس آمپر ساعت نشون میده که یک باتری تا چه مدتی میتونه با شدت جریان مشخصی کار کنه. اینو بهتون نشون بدم. در اینجا این باتری نوشته 3.7 ولت 2000 میلی آمپر ساعت. این یک شارژر. در اینجا نوشته 12 ولت 3 آمپر. نزده آمپر ساعت، زده آمپر. الان براتون میگم. شما یه باتری شبیه اینو در نظر بگیرید. مثبت منفی. فرض بگیریم ظرفیت باتری 3000 میلی آمپر ساعت. یعنی این باتری میتونه به مدت 30 ساعت یک جریان ثابت با 100 میلی آمپر برام تأمین کنه. حالا چرا مهمه ما تفاوت آمپر با آمپر ساعت رو بدونیم؟ اولین چیز برای انتخاب باتریه. مثلا برای گوشی یا لپتاپ، ما وقتی میخوایم یه باتری بخریم، ظرفیت باتری آمپر ساعت مهمه. هر چقدر ظرفیت بیشتر باشه، باتری مدت زمان بیشتری دوام داره. ولی اگه بخوایم یه شارژر بخریم شبیه این، چیزی که برای ما مهمه آمپره. چیزی که در اینجا نوشته شده، این بخش ورودیه. ما به این خروجی کار داریم. آوتپوت 12 ولت 3 آمپر. پس وقتی زده 3 آمپر 12 ولت، فعلا به ولتاژش کاری نداره. میگه جریان خروجی این شارژر با چه سرعتی میتونه باتری رو شارژ کنه که 3 آمپره. حالا فرض کنید شما یک لپتاپ دارید. یه باتری میخواید که آمپر ساعت اون بیشتر باشه، ما بتونیم مدت زمان بیشتری لپتاپ رو روشن نگه داریم و باهاش کار کنیم. تو باتری خودرو هم تقریبا همین حالته. نوشته آمپر ساعت. اون نشون میده که چقدر میتونه جریان مورد نیاز برای استارت زدن رو تأمین کنه. تو پاور بانک هم همینه. تو پاور بانک زده آمپر ساعت. یعنی ما چند بار میتونیم یه گوشی رو با اون شارژ کنیم. تو چراغ های اضطراری یا چراغ قوه هم همینه. اونم هم زده آمپر ساعت که نشون میده ما چقدر میتونیم اون چراغ رو روشن نگه داریم. ولی براتون گفتم تو شارژرها ما دیگه آمپر ساعت نداریم، آمپر داریم. یعنی این مهمه. حالا برسیم به یک مفهوم دیگه. وات. وات چیه؟ وات واحد اندازه‌گیری توانه. توانم یعنی سرعت انجام کار. یه مثال براتون میزنم. این لامپ 100 وات.
خب طبیعیه که روشنایی این لامپ نسبت به یک لامپ 50 یا 80 وات خیلی بیشتره، چون تو هر ثانیه داره انرژی بیشتری مصرف میکنه. پس آمپر شدت جریان الکتریکیه، مثل همین عرض شیلنگ، در حالی که وات توان یا سرعت انجام کاره، مثل سرعت جریان آب تو همین شیلنگ. حالا چه رابطه ای دارن؟ ما میدونیم وات برابر با آمپر ضرب در ولتاژ. پس تو همین مثال ما که یک لامپ 100 وات هستش، ما میگیم وات 100، جریان رو نداریم ولی ولتاژ رو داریم. میدونیم برق شهری ما 220 ولت. خب تو همین حالت 100 تقسیم بر 220 میشه 45 صدم آمپر. خب یه جنبندی کنیم. الان دیگه ما میدونیم وات واحد اندازگیری توانه، آمپر واحد اندازگیری شدت جریانه. وات نشون میده که یک دستگاه چقدر انرژی مصرف میکنه، آمپر نشون میده که چقدر جریان از مدار عبور میکنه. حالا چرا آمپر ساعت برای ما مهمه؟ آمپر ساعت به ما نشون میده که یه باتری تا چه مدتی میتونه انرژی رو تأمین کنه. هر چقدر آمپر ساعت بیشتر باشه، باتری ما دوام بیشتری داره. حالا آمپر ساعت اصلا چجوری محاسبه کنیم؟ آمپر ساعت یعنی آمپر رو ضرب در ساعت کنید. خب من سعی کردم با مثال‌های ساده این مفاهیم رو براتون بگم. امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید باشه. اگر اولین باری که ویدیوهای منو میبینید، لطفاً عضو کانال من بشید تا اعلان ویدیوهای بعدی برای شما ارسال بشه. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.